سلام، حالت چطوره؟ امشب میخوام ببرمت به فضای رویاها، جایی که شب با قصه آغاز میشه و با راز تموم. پس بشین و آروم بگیر، یه نفس عمیق بکش و بذار صدای من تو رو ببره به دنیای 1001 شب. همراهان عزیز وقت داستان، امیدوارم شب و روزتون به خیر و نیکی باشه. من سودابه هستم و امشب با هم به دومین شب از 1001 شب میرسیم. در شب نخست شنیدیم که شهرزاد با دلی سرشار از ایمان و خرد پادشاه خشمگین رو با نیروی محبت در کلام قصه آروم کرد. او از بازرگانی گفت که در برابر دیو ایستاد و از 3 پیر که با داستانهاشون خشم رو به بخشایش بدل کردند. و وقتی سپیده سر زد، پادشاه خواست که شب بعد شهرزاد دوباره براش داستان جدیدی رو بگه. و حالا در دومین شب شهرزاد با نگاهی امیدوار و صدایی آرام این چنین ادامه داد: ای ملک دانا، ای پادشاه بزرگ، بگذارید امشب را با قصه‌ای از دریا، از فقر و ایمان و از مردی که امید را از اعماق امواج بیرون کشید شروع کنیم. بدان که در روزگاران پیشین ماهیگیری بود از مردم نیکدل و تهیدست که هر روز به دریا می رفت تا رزق خویش بجوید. اما روزی فرا رسید که در تورش سرنوشتی دیگر افتاد. بله، در روزگاران دور پیرمردی بود ماهیگیر، تهیدست و صبور. هر بامداد تور بر دوش می انداخت و راه دریا می گرفت. باشد که از دل آب روزی خود برگیرد. اما روزی رسید که بخت از او روی برتافت. 3 بار تور افکند و هر بار جز خاک و سنگ و شاخه و مردار چیزی نگرفت. ناامید شد، اما چون غروب نزدیک شد دلش گفت شاید در 4مین بار گره از کارم گشوده شود. پس آخرین بار تور را افکند، توری که سنگین‌تر از همیشه بالا آمد. با دل پرتپش و امید ریسمان را کشید، اما آنچه از دریا برون آمد نه ماهی بود و نه گنج، بلکه قمقمه‌ای از مس که درش با مهری از سلیمان نبی بسته شده بود. ماهیگیر حیران شد و گفت چه بسا درون این قمقمه گنج یا رازی پنهان باشد. پس درش را گشود. در دم دودی غلیظ از آن برخاست، چنان که آسمان و زمین در هم شد و از دل دود دیو عظیم و جثه‌ای پدید آمد. دیو فریاد زد ای فرزند خاک، مرا آزاد کردی و سزاوار پاداشی هستی. ماهیگیر که از ترس بر خود می لرزید گفت پاداش؟ دیو گفت آری، پاداش تو مرگ است. ماهیگیر نالان گفت به کدامین گناه؟ دیو پاسخ داد در روزهای نخستین زندانی شدنم سوگند خوردم هر که مرا آزاد کند توانگرش سازم. اما چون قرنها گذشت و کسی نیامد،
خشمگین شدم، سوگند خوردم هر که مرا آزاد کند بکشم. ماهیگیر گفت به حق خداوند آفریننده این انصاف نیست. من تو را آزاد کردم و تو مرا می‌کشی؟ اما دیو گفت این حکم سوگند من است. ماهیگیر اندیشید و گفت ای دیو، پیش از آن که مرا بکشی سخنی بشنو. تو گفتی در این قمقمه جای داشتی، اما من باور نمی کنم. چگونه ممکن است این تن بزرگ در چنین ظرفی بگنجد؟ دیو خندید و گفت آیا شک داری؟ اکنون ببین. در دم خود را به دود بدل کرد و در قمقمه رفت. ماهیگیر فرصت را غنیمت شمرد و در را محکم بست و مهر سلیمان را بر آن نهاد. آنگاه بر لب دریا فریاد زد ای دیو ناسپاس، همانجا بمان تا روز قیامت. دیو نالید و گفت مرا آزاد کن، تو را پاداشی بزرگ دهم. ماهیگیر گفت دروغ میگویی. اما دیو سوگند خورد به نام سلیمان و خداوند آسمان ها. پس ماهیگیر درش را گشود و دیو چون گردبادی برخاست، اما این بار به سپاس نه به خشم. دیو ماهیگیر پیر را به برکه‌ای برد که ماهی‌هایش به 4 رنگ بودند: سفید، سرخ، آبی و زرد، و گفت ای مرد، تور بینداز و ماهی‌ها را بگیر و به پادشاه این شهر ببر که از دیدنشان حیرت کند. ماهیگیر شکر خدا را گفت و رفت. چون ماهی‌ها را به کاخ برد، پادشاه از رنگ‌هایشان به شگفت آمد و فرمان داد آنها را نزد آشپز ببرند. اما در همان لحظه راز عجیبی رخ نمود. زنی زیبا چون پاره ماه از درون آتش بیرون آمد. چشمانش چون یاقوت می درخشید و جامه‌ای سپید بر تن داشت. به ماهی‌ها نگریست و گفت ای ماهی‌ها، پیمانتان کجاست؟ ماهی‌ها سر از روغن برآوردند و به زبان انسان گفتند پیمان ما همان است که بود، و دوباره در روغن فرو رفتند و ناپدید شدند. آشپز از هوش رفت. پادشاه که شنید حیران شد و گفت بیگمان این ماجرا رازی دارد، باید خود بفهمم. دستور داد ماهیگیر را دوباره فراخواندند. ماهیگیر سوگند خورد که جز این ندیده است. پادشاه گفت من خود خواهم رفت تا راز این برکه را دریابم. و این آغاز داستانی دیگر بود. روایت شهری که مردمانش به سنگ بدل شده بودند و پادشاهی جوان که به عشق خیانت دیده گرفتار طلسمی گشته بود. شهرزاد در این هنگام مکثی کرد، نگاه به سپیده دوخت و گفت ای ملک دانا، اگر اجازت دهی ادامه دهم. داستانی از عشق، از ایمان و از نیرنگ پنهان در دل انسانها بازگویم. و پادشاه گفت آری، بمان و بگو که این نغمه ها مرا از خواب مرگ بیدار می کند. و شهرزاد چنین ادامه داد ای ملک دانا، چون پادشاه
آن ماهی‌های شگفت‌انگیز را دید و راز سوختنشان را شنید، دلش از کنجکاوی شعله گرفت. مهیای سفر شد تا خود راز این برکه عجیب را بیابد. پس بر اسب نشست و تنها از شهر بیرون رفت. راهی دراز در پیش گرفت، از کوه و دشت گذشت تا به دشتی سبز رسید که در میانش قصری بلند چون آینه درخشان بود. به در قصر که رسید هیچ کس را ندید. درها گشوده بود اما از ساکنانش نشانی نبود. در تالارها گام نهاد و هرچه می رفت مجسمه هایی از مردان و زنان می دید که گویی از گوشت و خونند اما جان در تن ندارند. ترسید اما پیش رفت تا به ایوانی رسید که جوانی بر تخت نشسته بود. چهره‌اش زیبا اما از اندوه پژمرده. پادشاه نزدیک شد و گفت: ای جوان، تو کیستی که در چنین قصر خاموشی مانده ای؟ جوان آهی کشید و گفت: ای پادشاه، من شاهزاده این دیارم. روزگاری این شهر آباد و پر جنب و جوش بود، اما زنی جادوگر، همسر من، چون به او وفا نکردم همه را به سنگ بدل کرد و مرا چنین اسیر غم ساخت. پادشاه گفت: چرا به او وفا نکردی؟ شاهزاده گفت: من به زنی دیگر دل سپردم و آن زن چون از راز آگاه شد دستم برید و شهرم را نفرین کرد. اکنون هر روز نزد من می آید با شمشیری از آتش و زخمهایم را تازه می کند تا همواره در درد بمانم. پادشاه از این بیداد به خشم آمد و گفت: مرا نزد آن زن ببر، شاید جادویش را بشکنم. شاهزاده گفت: او امشب خواهد آمد، اما تو پنهان شو که مبادا در نگاهش فریب خوری. چون شب فرا رسید زمین به لرزه افتاد و زنی وارد قصر شد با چهره‌ای زیبا اما نگاهی سرد چون مرگ. به شاهزاده نزدیک شد، با انگشتانش بر زخمهای او مرهمی کشید و با خنده‌ای تلخ گفت: اگر از من دل نمی بریدی این شهر هنوز زنده بود. پادشاه در پناه ستونها دعا کرد و شمشیر کشید. به اذن خدا چون زن جادوگر سر بلند کرد او را با ضربه‌ای سخت بر زمین انداخت. در دم فریادی برخاست و آتشی از پیکرش جهید و طلسم از میان رفت. آسمان روشن شد، سنگها به گوشت و خون بدل شدند و شهر دوباره جان گرفت. شاهزاده بر پای پادشاه افتاد و گفت: تو مرا از نفرین رهانیدی، تا ابد بندگیت خواهم کرد. اما پادشاه گفت: نه، این نیروی من نبود، این خواست خدا و حق مردمانت بود. پس 3 روز در آن شهر ماند و چون هنگام بازگشت رسید هدایایی گرانبها از شاهزاده گرفت و به کاخ خویش بازگشت. و آنگاه بود که ماهیگیر را فرا خواند و گفت: ای مرد نیکدل، بدان که آن ماهی‌های رنگارنگ همان
مردمان آن شهر بودند که به دعای تو و کوشش من رهایی یافتند. ماهیگیر زانو زد و گفت سپاس خدای را که کار نیک بی پاداش نماند. و پادشاه او را گرامی داشت و ماهیگیر با دلی پر امید و آرامش بازگشت. شهرزاد در اینجا لب از سخن بست و پادشاه گفت شگفتا از نیرنگ دنیا و گردش روزگار. اما هنوز در صدای شهرزاد نغمه‌ای مانده بود. نگاهش را به نور سپیده دوخت و دید هنوز سپیده سر نزده و گفت ای ملک جوانبخت، آیا ادامه دهم؟ پادشاه که غرق قصه های رویایی شهرزاد بود گفت ای شهرزاد، قصه را نیمه مگذار، آنچه بر آن پادشاه گذشت بازگو. شهرزاد لبخندی زد و گفت چنان کن که گوش جان باز کنی که این قصه همچون دریاست، هر موجش رازی دارد. ای ملک جوانبخت، چون پادشاه نیکدل به سرزمین خود بازگشت، شبی در خواب دید که پیرمردی سپیدپوش به او گفت به نزد ماهیگیر برو که سرنوشتت هنوز با او پیوند دارد. صبح برخاست و ماهیگیر را فراخواند و گفت ای مرد دریا، در قصه‌ات نشانی از پادشاهی دیگر بود، از آن بگو تا دل آرام گیرد. ماهیگیر گفت ای پادشاه، اگر بخواهی داستان پادشاهی را گویم که در میان دریاها قصر داشت و دختری زیبا از پریان عاشق او شد. و اینک حکایت پادشاه و دختری پریزاد. روزی روزگاری در سرزمینی دور پادشاهی بود خردمند و جوان که هر بامداد بر بام قصر می رفت و دریا را می نگریست. یک روز از میان موجها دستی سپید برآمد و نامه‌ای زرین در دست داشت. پادشاه نامه را گشود. نوشته بود ای پادشاه خاکیان، به مهمانی دریا بیا که در قصر مرجان برای تو جشن برپا کرده ایم. پادشاه شگفت زده شد، اما دلش میل دانستن کرد. به فرمانش کشتی آراستند و راه دریا گرفتند. موجها نرم شدند و صدای نیمانندی از ژرفا برخاست. در میان مه قصر مرجان پدیدار شد. ستونهایش از مروارید و دیوارهایش از صدف سپید. پریزاد دختری چون ماه شب 14 پیش آمد و گفت ای پادشاه خاکی، خوش آمدی به دیار آب. پادشاه دل از کف داد و گفت هرگز چشمی چون تو ندیدم. پری لبخند زد اما گفت میان ما عهدی است، اگر به عشق پری درآیی دیگر پای بر خاک نتوانی گذاشت. پادشاه گفت من دریا را بر خاک برمیگزینم. و چنین شد که در قصر مرجان ماند و سالها گذشت. اما دلش گاه برای زمین تنگ میشد تا روزی در قصر را گشود و بر لب آب ایستاد. پری گفت اگر به خاک بازگردی هرگز مرا نخواهی دید. پادشاه گفت من به یاد تو زنده ام، نه در کنارت. از قصر بیرون رفت و
به ساحل رسید. اما چون پای بر خاک نهاد، دریای آرام برخروشید و پری با اشک در چشم ناپدید شد. پادشاه سالها بر ساحل ماند و هر غروب دریا را نگاه می کرد. می گفتند گاه گاه موجی می آمد و صدایی زمزمه می کرد: عشق مرز نمی شناسد جز وفا. شهرزاد سکوت کرد. پادشاه از جا برخاست و در اندیشه فرو رفت و گفت: چه شگفت قصه ای؟ عشق میان دو جهان که با وفا آغاز شد و با دلتنگی پایان گرفت. شهرزاد گفت: همین است راز عشق ای ملک دانا، که گاه در جدایی ماندگارتر است تا در حضور. و چون سپیده سر زد شهرزاد خاموش شد. پادشاه گفت: فردا شب نیز بگو که دلم بی قصه ات نمی خوابد. و این چنین دومین شب 1001 شب پایان گرفت. شبی دیگر که مرگ شکست خورد و مهربانی و وفا با کلام محبت و قصه پیروز شد. این روایت را از وقت داستان شنیدید، جایی که داستان آرامش جان است و این داستان همچنان ادامه دارد. همراهان عزیز وقت داستان، امیدوارم از این داستان لذت برده باشید و خوابی رویایی و آرام رو در پیش رو داشته باشید. یه نفس عمیق بکشید و راحت چشمان زیباتون رو ببندید و استراحت کنید. باشد که فردا روشن‌تر از امروزتون باشه. تنتون سالم، لبتون خندون و شبتون خوش. لطفاً کانال رو سابسکرایب کنید و زنگوله رو بزنید تا داستان‌های بعدی رو از دست ندین. منتظر کامنت های ارزشمندتون هستم تا وقت داستان نظرات شما رو بدونه و بر اساس نظرات ارزشمند شما داستانها رو تنظیم کنه. عزیزانم، همونطور که میدونین وقت داستان علاوه بر پلیلیست داستانهای 1001 شب، پلیلیست های سعدی شیرین سخن و کلیله و دمنه و ضرب المثل ها رو هم داره. ببینید و برای دوستانتون هم ارسال کنید.